به کارات فکر کن. ببین به من چی گذشت وقتی قدسیه داشت از کارهای تو حرف میزد. داماد مورد علاقت اونجا رفته و همه چی بهشون گفته. آره، شهرزاد رفته همه چی رو براشون تعریف کرده. تو به خاطر رسیدن به رویاهات هم منو رسوا کردی هم خودتو رسوا کردی. من به خاطر تو دارم از همه حرف میشنوم. مگه چی میشنوین؟ من به کدوم رویام رسیدم میشه بگین؟ شهرزاد فقط به اسم پول داره، ولی اینقدر خسیسه که نمیتونم بهتون بگم چقدر. به حرفم گوش کن. اون هر کی هست، هر چی هست، بدون که شوهرته. از هر کسی که فکر کنی بهتره. خسته شدم از بس که میخوام اینو بهت بفهمونم. خوشبینی شماست که فکر میکنید بهتره. بیخیال، حالا موند فقط حرف دوستش اسیم. بهش بگید خانواده الینا یکی دیگر رو پیدا کرده. میدونی همه اینا زیر سر کیه؟ خواهر الینا رامشا. اون دوسته دخترموی اسین در اومده و نمیدونم چی گفتن و کیو پیدا کردن و بلای جون من شدن. عجب، اون خواستگار داره؟ این خبر خیلی خوبیه. اصلا خبر خوبی نیست، مخصوصا واسه اون الینات، چون من نمیذارم این وصلت سر بگیره. این مزخرفاتو بس کن. مزخرف نمیگم، انجامش میدم. مطمئن باش که من نمیذارم الینا با اونا وصلت کنه. اگه شد اسممو عوض میکنم. به حرف من گوش کن. اینو بدون اگه بخوای دوباره صد راه خوشبختی الینا بشی، فراموش نکن خودم حسابتو میرسم. چطور مامانی هستین شما؟ اصلا دخترتون رو درک نمی کنین. زندگی من نابود شد که شد، ولی برای خانم الینا نباید اتفاقی بیفته. کجا رفته بودی؟ خونه مامانم. قبل از اون حنا واسه یه لحظه فکر نکردی که به دوست من چی داری میگی؟ اونم در مورد شوهرت؟ مگه اشتباه گفتم؟ این یعنی شک من کاملا درسته. حنا چرا به دوست من گفتی که من به الینا نظر دارم؟ چون واقعیته. در صورتی که تو واقعیت رو کاملا میدونی، تو همه جزئیات این ماجرا رو میدونی. تو دوست صمیمی منو ازم متنفر کردی. تو چه جور زنی هستی؟